اوکی، خوشبختانه به لطف پروردگار موبایلم همکاری کرد. نمیدونم چرا دفعه پیش تصویر نمیداد. خوشبختانه حالا خوبه. به قسمت پنجم شد چون چند بار قطع وصل کردم دیگه، نمیدونم این قسمت چندم شد، تعداد از دست دادم. تایمرم هم ست کنم. اوکی، یه تمرین دیگه که میخوام داشته باشم، میخوام به شما یه مقدار یاد بدم خودکفا بودن رو. چون افرادی که مدتی هست که در گروه، در کانال تلگرام یا اینستاگرام من هستن و برنامه من مدتی میبینن، دیگه با یه سری مطالب باید بهش آگاه باشن. ولی با این وجود خیلی سوالاتی که باز بر من میاد، مثلا سوالاتی که من قبلا راجبش صحبت کردم جواب دادم، برای همین میخوام یه تمرینی به شما داشته باشم با شما، برای اینکه به خود آگاه باشید و خود کفا باشید و بتونید خودتون مسائل خودتون رو تا حدی متوجه بشید که بعد چی کارش کنیم. چون مثلا یکی میگه خب من خواب فلان چیز رو دیدم، میگم یا مثلا میگم خب با طرف کارما داری، خب بعد چی کار کنم؟ خب بعد به کارما درمان بدی دیگه این آشکاره، درسته؟ خانم پریوش، شما اگر در کانال تلگرام من باشید، من پست بر فعال کردن آتش بنفش رو در کانال تلگرام میگذارم. اگر در کانال تلگرام من نیستید، عضو بشید. هست فرهناز جی 2016. حالا من میخوام از شما سوال بپرسم و شما راه حلش رو به من بدید. خب یه خورده رولمون رو برعکس کنیم که یه تمرینی باشه برای اینکه شما جوابای خودتون رو خودتون بدید، چون این دانش ها در شما هست. حالا فرض میکنیم مثلا من اومدم پیش شما، من از شما راه حل میخوام، من از شما کمک میخوام. من میام به شما میگم شوهرم اذیتم میکنه، شما چه جوابی به من میدین؟ جواباتونو بفرستید. من میگم که شوهرم منو اذیت میکنه، چون یکی از سوالات یکی زیاد برای من میاد. و آقایون لطفا مهربان باشید با همسراتون. خب چه جوابی به من میدید اگه من میام به شما میگم که مثلا شما جای من هستی و میام من از شما کمک میخوام، میگم شوهرم اذیتم میکنه. خانم مرمر، درمان به کارما، کارما داری باش، باریکلا باش کارما داری، ریشه رو در خودت ببین، به کارما درمان بده. آفرین. خب کارما رو چطوری درمان بدم؟ به کارمای رابطه خودت با شوهرت درمان بده. بله. خب چطوری درمان بدم به کارما؟ باش مهربان باش، کارما داری، با هم از روح بزرگ اول درخواست ریشه بده. آفرین. ریشه یابی با احساس. خب به کارمای راجب درمان بده. اوکی، آفرین. ریشه یابی میکنی که چرا ما رابطمون خوب نیست و بعد از روح بزرگت درخواست میکنی به کارما درمان بده. آفرین. اوکی، حالا میگم که شوهرم خیلی به من دروغ میگه، خیلی آدم دروغگویه. آفرین. خانم آزاده، بله. قبل از خواب درخواست درمان بدیم. آقای علی دوست، بله. من همسر ندارم ولی بالفرض درمان از روی بزرگ. اوکی، به کارمای بینتونه. خب کارمای دروغ. آفرین. خانم یا آقای علی دوست، بله، کارمای دروغ دارید. شوهر من معتاده. بله، کارمای دروغ. بله خانم فریده، کارما داری باشون، بعد به کارمای خودتون با شوهرتون درمان بدید، بعد از روح بزرگ درخواست ریشه یابی، درخواست کارمسوزی. بله خانم
شاهرخ درسته، خانم پروانه، کارمای دروغ. حالا وقتی میگم شوهرم معتاده چی؟ از روی بزرگ هر شب قبل از خواب درخواست درمان به کارمای دروغتون بدید. خانم الهه. بله البته این درسته جواب شما، اول درمان به کارما با شوهرت میدی، بعد سعی میکنی راستگو باشی کارما ایجاد نکنی، و بعد از اون درمان به کارمای دروغ. بله من از عزیزم خانم فاطمه، من گفتم از کانال تلگرام هر روز درمان نمیدم، از تلگرام دوشنبه ها، پنج شنبه ها، شنبه ها. میگفتم دلیلی که هر روز درمان نمیدم اینه که بعد فاصله باشه. دوشنبه ها، پنج شنبه و جمعه ها از کانال تلگرام درمان میدم، 10 شب به وقت ایران. از فرشته کمک بخوام؟ بله. کارمای اعتیاد خانم مسومایه 215. بله کارمای اعتیاد دارم، اگه من شوهرم معتاده کارمای اعتیاد دارم، درسته. بعد به کارمای اعتیاد خودم درخواست بدم. آفرین. حالا خب من به کارمای اعتیادم و به کارمای شوهرم درمان میدم، برای اون چی کار میتونم بکنم؟ برای چه کمکی میتونم به همسرم بدم که اعتیاد داره و دروغ میگه اذیت میکنه، چی کار میتونم بکنم براش؟ به کارمای اعتیاد درمان بده خانم تبسم. بله حالا من برای اون چی کار میتونم بکنم؟ بله کارم خانم آزاده، کارم اعتیاد، درمان به کارم اعتیاد، درسته. من درست جواب دادم خانم ماها؟ بله. از فرشته نگهبان در مورد اعتیاد کمک بخواین. از فرشته نگهبانم من فقط برای خودم میتونم کمک بگیرم. این تیمی که ما همراه خودمون داریم، معلمای نوریم، فرشته نگهبانم، محافظینم، روح بزرگم، روح درونم، اینها تیم من هستن. فقط برای خودم میتونم ازشون درخواست بدم، نه برای کسی دیگه. از روح بزرگ فقط برای خودم میتونم درخواست بدم، از فرشته نگهبانم فقط برای خودم میتونم درخواست بدم. برای همسرم که اعتیاد داره و اذیت میکنه باید چیکار کنم؟ از روح بزرگ. خب برای خودم. بله کارمستوزی. برای اون چیکار میتونم بکنم؟ آفرین خانم رویا. بله از فرشته های مقرب میتونید درخواست بدید کمک بگیرید. بله خانم یاقوت. بله 99% مسائل ریشه کارمایی داره. شما درمان به کارمای اعتیاد، کارمای اعتیاد. خب حالا برای اون باید چیکار کنم؟ اینو جواب بدید. جایزه استاد. آفرین خانم ماها، مرسی از جایزه. بلسینگ بخشش و سلامتی برای شوهرتون. آفرین خانم لیلی. بله از خالق درخواست میدید براش، که از خالق مهربان درخواست میکنم و از فرشته های مقرب که به همسر من بلسینگ بالاترین بخشش و بالاترین ورچو رو بدید، آنطور که به صلاحشه، و کمک و هدایتش بدید که آگاه بشه و تغییر روش بده. بله و از خالق درخواست کنید به خودتون، به خانوادتون و اجدادتون بلسینگ بالاترین بخشش و ورچو رو بده، آنطور که به صلاح. آفرین. بله سوال سخت بپرسین. خب این سوالاییه که اکثرا از من میپرسن. قسمت اعظم سوالایی که من دریافت میکنم افرادی که با شوهرشون مسئله دارن. اوکی حالا این هم سوال ایشون. شوهرم خیانت کرده، این یعنی چی؟ بله فقط روح بزرگه که میتونه به کار ما درمان بده، چون روح بزرگم جزی از خودمه. معلمای نوری میتونن کمک بدن، ولی حل کار ما مسئولیت خود منه. روح فرشته های مقرب در کارما دخالت نمیتونن بکنن، ولی در حلش میتونن به ما کمک کنن.
مثلا من دارم کارما رو حل میکنم، میتونن به من آگاهی بدن. شما حتی از فرشای نگهبانتون هم میتونید ریشه یابی کنید، ولی فقط روح بزرگ خودمه، چون جزئی از خودمه، میتونه دخالت بکنه و به کارما درمان بده. درمان کارما قبل از خواب درخواست میدید. بله، خیانت به عمرهای خود کارما یعنی هم که به عمرهای قبل ربط داره. خانم بغراتور، دوشنبه ها، پنج شنبه ها و شنبه ها 10 شب به وقت ایران من از کانال تلگرامم درمان میفرستم. خب من منتظر جوابم برای خیانت. اگه همسر خیانت میکنه یعنی چی؟ بله، در قسمت بعدی. یعنی کارمای خیانت. حالا سال بعدی این که من چطوری وابستگی رها کنم، چطوری ببخشمش. بله درسته. و اون چیزی که وابستگی رو رها میکنه بخششه، که برای بخشش هم میتونیم از روح بزرگمون کمک بگیریم که به من کمک کن خودم رو ببخشم و شخص مقابل رو هم ببخشم. خب این فکر میکنم تمرین مناسبی بود، چون این اتفاقا این سوالات اکثر سوالاییه که برای من میاد و من فکر میکنم دیگه اکثرا دیگه به این جوابها باید آگاه باشن که در این مسائل چه کار بکنن. که اگر کسی به شما عشق نمیده یعنی باش کارما داری. از روح بزرگ خودت قبل از خواب میتونی درخواست بدی که ریشه مشکل رو به من نشون بده و بعد میتونی درخواست درمان بدی برای دیگران، چون درخواست درمان رو فقط برای خودت میتونی بدی، برای دیگران اگه میخوای کمک بدی از خالق و فرشتهای مقرب براشون درخواست بخشش و ورچو میکنید و کمک و هدایت در اون مسیری که مشکل دارند، یا آگاهی یا بلسینگ بهش بدید، که مثلا بلسینگ به این بده که اون چیزی که لازم داره بهش داده بشه برای اونطور که به صلاحشه، برای شرط بهتر، برای آگاه بودن، برای باز شدن قلب. یا اینکه میتونی بهش آموزش بدی از خودش به روی بزرگ خودش. بله میتونی بهش آموزش بدی، بهش یاد بدی به طرف که چطوری از روح بزرگ خودش درخواست کنه. بله اینکه به دیگران یاد بدیم خودشون چه کار بکنن این خیلی بهتره، برای اینکه خودکفاشون میکنه، که یکی از اهداف من هست که شما خودکفا باشید، که چه من در دسترس شما باشم چه نباشم، شما آگاه باشید، خودکفا باشید، بدونی که خب اگر که من این مسئله رو دارم چطوری مسئله رو حل کنم. و خود این به اعتماد به نفس خیلی کمک میکنه که من اگر مسئله برام پیش میاد چه کار کنم، چطوری تغییرش بدم. خود این به آدم حس توانمندی میده که من میتونم شرایطم رو تغییر بدم و میدونم که باید چیکار کنم. و یادتون باشه خالق همیشه با شماست، درخواست از خالق همیشه جواب میده، خالق همیشه آماده است. شما چه حضور خالق رو حس بکنید چه نکنید، چه جوابهاشو حتی درک بکنید یا نکنید، خالق همیشه جواب میده. خیلی اوقات ما جواب خالق رو درک نمی کنیم یا متوجهش نمیشیم، ولی من جواب حضور خالق رو دائما میبینم، حس میکنم. حتی در شروع مسیرم که من از خالق درخواست میدادم و اون موقع آگاهی هایی که الان داشتم اون موقع نداشتم، ولی از خالق دائم درخواست میدادم که کمکم کن، کمکم کن خودم رو بفهمم، کمکم کن ببینم چرا این داستان ها برام داره پیش میاد. و حتی متوجه میشدم، چون اون موقع سطح آگاهیم خیلی بالا نبود، متوجه میشدم خالق منو میشنوه، متوجه میشدم که داره مثلا میخواد به من جواب بده ولی من متوجه نمیشم. و حتی مثلا 2 سالی که من درخواست میدادم حتی شرایطم یه خورده پیچیده تر و بحران تر شد، ولی هی تکرار یه حادثه تکراری که من متوجه میشدم که خالق میخواد به من یه چیزی رو نشون بده، یه چیزی رو حالیم کنه، من متوجهش نمیشم. و حتی میگذارم خدای من میدم میخوای یه چیزی رو به من حالی کنی، من متوجه نمیشم، کمکم کن بفهمم که این داستان قهر تکرار نشه. یعنی حتی در اون زمان که خیلی هم آگاه نبودم به میزان الان، ولی حس میکردم که خالق همیشه با منه،
این منم که به خوبی دریافتش نمی کنم یا به اندازه کافی آگاه نیستم. در زمینه شما هم همیشه یادتون باشه خالق همیشه با شماست. اینقدر خالق مهربونه، اینقدر صبوره، اینقدر بخشنده است، اینقدر سخاوتمنده که واقعا من در حیرتم. همیشه حضور داره، همیشه آماده به جواب. به محضی که شما درخواست بلسینگ بدید، اولا اینکه به خود شما بالفور انعکاس میده. به محض اینکه حالا اینو چه متوجه بشید چه نشید، ولی این حقیقت مطلبه، شما به محض که میگید از خالق درخواست میکنم به فلانی بلسینگ بخشش بده، انرژیش به خود شما برمیگرده بالفور. من موقعی که درخواست میدم بلسینگ برای ایران، برای مردم ایران، برای زمین، برای هر چیزی درخواست میدم، همون موقع تغییر انرژی رو تو فضام متوجه میشم. یکی که به خاطر که هم موقع که با خالق ارتباط برقرار میکنی داری به خالق توجه میدی، ارتباط برقرار میکنی، خود اون ارتعاشتو میاره بالا. و به محض که من درخواست میدم که از خالق مهربان سخاوتمندم درخواست میکنم بلسینگ مثلا به حالا افراد یا درختها یا زمین هرچی، بالفور من انعکاسش و برگشتش رو در فضام حس میکنم. یعنی بالفور ارتعاش خودتو میاره بالا. حالا بعضی متوجه این نمیشن، فرق نمیکنه، اثر هست، همون کار انجام میشه چه متوجه بشید چه نشید. حالا من چون خب 30 سال تقریبا رو خودم دارم باز شدن قلب و توجه و این کار کردم، خب یه مقدار بینشم بیشتره، این چیزا رو بیشتر متوجه میشم. ولی شما حتی اگه متوجهشم نشید، این اثر هست، این حقیقت هست، این اتفاق میفته. به محض که برای یکی آرزوی خوب میکنه که خداوندا به این شخص کمک کن، دلش رو شاد کن، بهش سلامتی بده، راه رو برش باز کن، ارتعاش شما میاد بالا. خالق شما رو میشنوه، خالق شنونده است، همیشه شنونده است، به شما کاملا آگاهه. فرشته ها به شما، فرشته ها مقرب کاملا به شما آگاهن. به محض اینکه حالا بعضی چون حسش نمیکنن یا متوجه نمیشن، خب درکش ممکنه نکنن، ولی برای همه این اتفاق میفته. شما به محض که میگی از فرشته مقرب جبرئیل درخواست میکنم، بوب حضور دارن، بلفور میان. حالا معمولا من میگم اسمشون رو 3 بار صدا بزنید، ولی من خیلی اوقات همین که فکر صدا کردنشون رو میکنم حضور دارن، خیلی به ما آگاهن. حالا خیلی هم توانمندن. حالا این یه مقدار شاید برای ما، برای ذهن دنیاویمون قابل درک نیست که خب چطور اینها آگاهن به همه آدمهای زمین به این نوع و توانمندن، یعنی میتونن همزمان در چند جا باشن، این توانایی دارن. هم این که هر کدوم از این فرشته های مقرب در نظارت یه لشکری هستن، یعنی همشون یه لشکری در نظارتشونن که خیلی اوقات فرشته های دیگه که بهشون نظارت دارن رو میفرستن برای کاری که بعد انجام بشه، ولی خودشون میتونن همزمان در چند جا باشن. حتی زمان و مکان خیلی بهشون تاثیر نمیده چون اونا در بعد بالاتری هستن، ولی خیلی به ما آگاهن. دیگه فکرشو بکن، اگه فرشته های مقرب اینقدر به ما آگاهن که من به محض اینکه فکرشونو میکنم که مثلا فرشته مقرب مایکل مثلا به من یا دیگران حفاظت بده، بلفور حضور دارن. حتی لشکرشون خیلی وقت حضور پیدا میکنن وقتی که برای جمع درخواست میدم. برای شما هم همینه، فرقی بین من و شما نیست، فرقش فقط اینه که من متوجهش میشم، شما ممکنه متوجهش نشید، همین. ولی به همه ما عشق دارن. حالا وقتی که فرشته‌های مقرب اینقدر به ما آگاهن و حضور دارن و فور میان، خب خالق آگاه ترینه دیگه. فکرشو بکن، با خالق به بحثی که میگه خدایا، خالق شنونده است، بیشتر با خالق ارتباط برقرار کنید، به شما کمک میکنه، به ارتعاشتون کمک میکنه. و اعتماد و ایمان به خالق. خیلی مثلا میگفتن که زلزله، خب اینجا من تو کالیفرنیا بودم، بزرگترین زلزله هم اینجا داشته، من کاملا محفوظم، کالیفرنیا زلزله نشینه.
ولی من کاملا محفوظ بودم. من اتفاقاتی در دوران کودکیم یا در دوران زندگیم افتاده که خطر مرگ داشته ولی هیچ اتفاقی بر من نیفتاده. جان کاملا سالم، یه خشم به من نیفتاده. اگر ریشه کارمایی نداشته باشه حفظتون میکنن. از خالق فرشتهای مقرب درخواست بلسینگ بکنید برای حفاظت خودتون، حفاظت خانوادهتون، حفاظت خونتون، حفاظت شهرتون، محلتون. میشنون، جواب میده. درخواست بدید برای عشق به درختهای زیبا که هوا رو پاکسازی میکنن. درخواست بدید برای مادر زمین که اینقدر به ما عشق میده و کمک میکنه. جواب میده، خالق میشنوه شما رو. اگر اعتماد و اطمینان داشته باشید هم حفظتون میکنن، همون حس اعتماد به شما آرامش میده. ولی خالق همیشه شنونده است و به شما آگاه. اوکی. حالا برای 8 دقیقه از این وقتمون باقی مونده. بله، فکر کنم چکار کنیم الان 8 دقیقه برام. حالا من میخواستم یه صحبتی هم راجع به مراقبه بکنم در موقعی که تو خونه مراقبه میکنه، چون مراقبه ای که در حالت شخصی انجام میدید، شاید این قسمت رو شاید بزنم برای دفعه بعدی، چون فکر کنم الان چند قسمت شد، فکر کنم بهتره الان بپردازیم به مراقبه. بذارین چند تا سوال جواب بدم، بعد در قسمت بعدی مراقبه و درمان داشته باشیم، چون 7 دقیقه یه مقدار کافی نیست. طلاق گرفتن کارما ایجاد میکنه، خود جدا شدن نه، ولی روشش ممکنه، چون خیلی ها توی جدا شدن بچه بازی در میارن، غروراشون درگیر میشه، همه اذیت میکنن. اگه از این داستان ها بشه، بله، روشش مسئله است، ولی شما انتخاب داری، یعنی مجبور نیستی با کسی بمونی. اگه خواستی از کسی جدا بشی میتونی جدا بشی، ولی روشی که در پی میگیرید مهمه. اگه عاقلانه با بلوغ احساسی برخورد بشه، همدیگر رو الکی اذیت نکنید، نه کارما نداره. بعضی اوقات اگر که هدفتون جدا شدنه، حتی میتونید از خالق درخواست بدید، بگید که به کارماتون اولا درمان بدید، از خالقم درخواست بدید که کمکمون کن ما مسیرمون از هم جدا بشه، به طوری که هر دو در آرامش باشیم. به شما کمک میدن در این مسیر. بله، جوابهای کارمای خیانت، بله. برای درمان هسته درخواست افزایش بدید، بله. خود چی کار کنیم که همسرمون خیانت کرده؟ خب این یعنی مربوط به همون سوال میشه، یعنی کارمای خیانت دیگه. میشه برای این اسم ها دعا کنید؟ منظورتون چی از این اسم ها؟ خانم فروز، من سوالتون رو متوجه نمیشم. از روی بزرگ قبل از خواب صدای تجسم کنید، به هم وز کنید، مثلث شود با کسی که میخواهید، رابطه بهتر شود در خواست بده کنید. خب خانم لیلی، این چیزی که شما میگید روش من نیست. روش من البته قسمتش، حالا در آخر گفتید روح بزرگ، ولی اون قسمت اولی که میگید روش من نیست، همون که از روح بزرگ ریشه یابی کنید و به کارما درمان بدید، معمولا قضیه رو حل میکنه. درخواست بخشش، مراقبه کردن میتونه کمک کنه و ذکر بخشش، بله. زمین از چه روشی برای پاکسازی انرژی ها استفاده میکنه؟ از همون
المنت هایی که داره دیگه، آتش، مواد ذوبی، آتش نشانی، آب، هوا، باران، اینجور چیزا. یکی از دوستان گفت ستا، بله اون تکنیک من نیست خانم زهره. برای پولی که قرض دادیم و پس نمیدن چه کنیم؟ از روح بزرگتون ریشه یابی بکنید که اگه این ریشه کارمایی داره یا نه، به کارمایی که بینتونه درمان بدید و از خالق درخواست کنید، از خالق فرشته مقرب درخواست کنید اینقدر به اون شخص برکت و روزی بدن که اون به راحتی با خواسته خودش بیاد پول شما رو پس بده. چون گاهی اوقات این پول پس ندادن ریشه کارمایی داره، یعنی ممکنه شما از اون یا کسی پول گرفتی پس ندادید. اول به ریشه کارماییش درمان بدید، بعد از خالق درخواست کنید به اون شخص اینقدر روزی برکت بده که اون به راحتی پول شما رو بیاد پس بده. من چی از روی بزرگم بخوام که درد ببخشم؟ خود بخشش این چیزی هست که درد رو رها میکنه. از روی بزرگتون درخواست کنید که به کارمایی که بین شما و اون شخص ایجاد شده درمان داده بشه و بعد اینکه کمک کنه خودتون و اون شخص رو ببخشید. خود بخشش که ایجاد بشه وابستگی رها میشه، یعنی اون درد رها میشه با خود بخشش. خانم روزیتا، اگه شما جدید به گروه ما هستید، کارما یعنی که همون انرژی که شما به دیگران انتقال دادید بهت برگشته، یعنی اون کاری که اون الان داره با تو میکنه تو باهاش در عمرهای قبل کردی یا با کسی دیگه. به ویدیوهای قبلی من در کانال تلگرام رجوع کنید، بیشتر با کارما آشنا میشید. سقط جنین پیش میاد چه معنی داره؟ میتونه ریشه کارما داشته باشه. از روح بزرگتون بعد ریشه یابی کنید. گاهی اوقات خود اون روح نظرش عوض میشه، یعنی اون روحی که قرار بوده بچه شما باشه تغییر نظر میده یا میخواد تو برنامهش یه تغییر ایجاد کنه و تصمیم میگیره که ورود نکنه. بعضی اوقات فقط داره مثل یکی که پاشو داره تو آب میزنه که ببینه آب سرد داغه چطوریه. بعضی روحها فقط میخواد امتحان کنه یک کمی ورود به این بود رو، نه کاملا، یعنی فقط یک کمی میاد چون همون موقع که ارتباط با اون جنین ایجاد میشه روح حسش و تجربهش به بود فیزیکی یه مقدار بیشتر میشه، البته به طور کامل نه ولی یک کمی بیشتر میشه و ریشه کارمایی هم داره. از روح بزرگتون درخواست کنید که به شما نشون بده ریشه چی هست و به ریشه درمان بدید. اگر مثلا شما اگر سقط عمد داشته باشی یا تو عمرای قبل باعث این شده که کسی بچهش رو از دست بده یا اینجور چیزا، این میتونه ربط داشته باشه. یا حتی در یکی از مشاوره ها ریشه سقط یکی از خانوم آرزوی بد برای کسی بود، یعنی برای کسی آرزوی بد کرده بود که مثلا خوبی خوشی اینا نبینه. ریشه اتفاقی که برش افتاده بود کارمای آرزوی بد برای دیگر کسی دیگه بود. باید همیشه خیرخواه باشیم. مرسی خانم آسان شاه. خانم ایدا، اون مربوط به کلاس میشه، من راجبش الان صحبت نمی کنم. اگر عاشق همسرت باشی همه جوره براش فداکاری کنی ولی اون تو رو دوست نداشته باشه و فقط خودش رو دوست داشته باشه، باید چیکار کنی؟ خب این مربوط میشه به کارمای شما و عشق به خودت. کسی که خودش رو دوست داره معمولا به کسی که دوستش نداره بهانه میده. اینکه شما اون شما رو دوست نداره ولی شما هنوز به اون علاقه داری ریشه کارما داره. خود این عشق یه طرفه میتونه ریشه کارما داشته باشه و قسمتیش عشقی که به خودت داری. چون اگه تو خودتو دوست داشتی هم کسی جذب میکردی که به تو عشق میده، هم اجازه نمیدادی کسی مثلا با کسی اصلا ارتباط برقرار نمیکردی که به تو عشق نمیده،
گفتی خب من دوستم نداره، من اینو نمیخوام، میرم سراغ یکی که من دوستم داره. یعنی هم جذب میکرد، اگه به خودت عشق داشتی هم جذب میکردی کسی که به تو عشق بده، هم خودت وقت نمیذاشتی برای کسی که به تو عشق نمیده. به اضافه کارما ریشه یابی کنید. برمیگردیم برای مراقبه و درمان.